بین کوچه سر و صدایی است. بچه‌ها لحظه ای سکوت کنید. به گمانم صدای پایی هست. یک نفر نیست، عده‌ای هست. بین کوچه سر و صدایی است. این دری را که با پرش میزد محترم میشمرد جبرائیل، یا که بر قبض روح پیغمبر با اجازه می آمد اسرائیل. حال بنگر که مشت میکوبن. اف به دنیای مردم آزارم، چقدر آشناس بر گوشم. این صدا را به خاطرم دارم. این همان دست ناجوان مردی است که در آن کوچه مادرم را. میخواید امام رضا هم گریه کنه؟ گوشوارش پر از خون شد، پیش چشمم به چادرش پا زد. این همان دست ناجوان مردی است که مرا بین کوچه پیرم کرد. پیش من مادرم زمین خورد، پیش بابام سر به زیرم کرد. به در خانه میزنند انگار، خانه وحی، خانه سوره. چشمهایم چقدر ترسیدند، باز افتادم به دلشوره. مادرم عصمت است بر مریم، مادرم عفت است بر هاجر، مادرم عزت است بر کعبه. نه فقط کعبه بلکه بالاتر. میرود پشت در چه کار کنم؟ من که از خاطرات گریه پرم، من مگر مردم که او برود؟ کاش این بار من زمین بخورم. پیش چشمان مستر بابا در روی جسم. صبر یعنی چه این وسط؟ حتما یاد حرف پیغمبر افتاده، یاد روزی که گفت پیغمبر هست تا فاطمه سپردار. فاطمه یک نفر برای تو نیست، لشکری را به پشت در دار. یاد روزی که پیغمبر گفت جان تو جان دخترم باشه. ادامه حرفای آقا. بعدش اما به مادرم فرمود که حواست به حیدرم باشه. بعد 9 سال زندگی کردن، بعد 9 سال خون دل خوردن، بعد 9 سال دل به هم دادن، بعد 9 سال پای هم مردن، عده‌ای بی خدا رسیدند و زیر لب هی خدا خدا کردند. فتنه هاشان شبیه شیطان بود، مادرم راز ما جدا کرد. عده‌ای بی خدا رسیدند و با خدا در نبرد افتادند. یک زن باردار بود، همه در را فشاند. جنگ اگر نیست پس چرا اینها همگی چکمه پوش آمدن؟ یا سر جنگ اگر که با زن نیست پس چرا با لگد به در زدن؟ بگم ضرب سیلیشان زبان زد شد، وسط کوچه گوش زد کردن. از همه دل خراشتر این که چادرش رو